سلام به دوستای خوبی که امروز دومین برنامه قدرت ذهن من رو میشنون. عنوانی که برای برنامه امروز انتخاب کردم تا با شما در موردش صحبت کنم خصوصیت انتقاد ناپذیری در بعضی افراد هست. راستی چرا از انتقاد میترسیم و گاهی به شدت نسبت به اون عکس‌العمل نشون میدیم. انتقاد پذیری میتونه یکی از شاخصه‌های مهم رشد شخصیتی و فکری هر انسانی باشه، اما متاسفانه خیلی از ما در برابر انتقاد حتی اگر با نیت اصلاح و خیراندیشی و خیرخواهی باشه واکنش منفی، تدافعی و گاه تهاجمی از خودمون نشون میدیم. این خصیصه که به آن انتقاد ناپذیری هم میگن هم مانع پیشرفت فردی هست و هم بر روابط خانوادگی و شغلی و اجتماعی ما اثر منفی میگذاره. حالا ریشه های انتقاد ناپذیری در افراد در چه چیزایی میتونه باشه که خب طبق معمول که همیشه تقصیر همه مشکلات روحی و روانی و کمبودها و کاستی‌های رفتاری رو گردن کودکی ما میندازن، اینجا هم باید گفت که واقعا همینطور است و ریشه انتقاد ناپذیری که از احساس ناامنی و ضعف اعتماد به نفس و تجربه‌های تلخ در گذشته نشأت میگیره بیشتر در دوران کودکی باید جستجو بشه. مثلا اگر که شخصی در کودکی دائما سرزنش شده و یا در جای مناسب به جای تشویق تحقیر شده، پس با شنیدن هر نقدی احساس تهدید و ترس میکنه و به جای گوش دادن و درک اون نقد به دفاع و توجیه خودش میپردازه. یک دلیل دیگه میتونه ترس از به خطر افتادن موقعیت فعلیش باشه و اینکه بترسه از نقدی که منجر به تغییر نظر خوب دیگران در مورد او بشه. البته گروهی هم هستن که به دلیل موقعیت شغلی یا جایگاه اجتماعی و خانوادگی بالا خودشون رو تافته جدا بافته و کامل و نقد ناپذیر میدونن و معمولا نقد رو نوعی توهین تلقی کرده و در واقع به این وسیله یک حصار به دور خودشون ایجاد میکنن و اجازه ورود هیچ نقدی رو به ورای این حصار به دیگران نمیدن. اما انتقاد ناپذیری چه در روابط خانوادگی و یا محیط‌های دوستانه و چه در روابط شغلی و اجتماعی میتونه باعث تیرگی روابط و لاینحل موندن مشکلات و در نتیجه موجب گسستگی در روابط بینابین بشه. از پیامدهای انتقاد ناپذیری من چند مورد به صورت فهرستوار بهش اشاره میکنم. توقف یا عدم رشد فردی، تخریب روابط، طرد شدن فرد از خانواده و جمع دوستان و یا محیط شغلی و اجتماعی و تنها موندن فرد که میتونه اثرات روحی و روانی منفی بر او به جا بگذاره و باعث ایجاد افکار منفی در مورد دیگران بشه و در مرحله حادتر هم انزوا و گوشه‌گیری فرد رو به همراه داشته باشه. حالا اگر که واقعاً این خصیصه بد رو در مورد خودمون قبول کردیم و در خلوت خودمون به دیگران حق دادیم که ما رو انتقاد ناپذیر بدونن، برای غلبه به این رفتار منفی چه باید بکنیم؟ البته راه حل‌های زیادی وجود داره که یا از طرف افراد متخصص پیشنهاد میشه و یا خود ما بر اثر کسب تجربه به اون نتایج دست پیدا میکنیم. بر مثال به جای واکنش فوری نسبت به حرف یا نقدی ابتدا ساکت باشیم، گوش بدیم و دقایقی فکر کنیم و بعد هم یک واکنش متناسب اخلاقی ارائه بدیم. نکته بعدی این هست که بین نقد و توهین تفاوت قائل بشیم. نقد تخریب نیست، بلکه بازسازی یا بهینه‌سازی هست. پس نقد رو بشنویم، در موردش فکر کنیم و بعد درباره‌اش صحبت کنیم. اما نسبت به توهین بی تفاوت باشیم و وقت خودمون رو
برای پاسخگویی هدر ندیم، گرچه که این اصلاً آسون نخواهد بود. بعد از شنیدن و فکر کردن از خودمون بپرسیم آیا از این نقد چه چیزی میتونم یاد بگیرم؟ آیا میتونه برای من فایده‌ای داشته باشه؟ بعضی وقتا نقدی که بر ما میشه فقط یک جور برداشت نادرست از حرفا و رفتار ما هست و در واقع منظور اصلی ما اون چیزی نبوده که طرف مقابل اون رو برداشت کرده. پس شاید باید یاد بگیریم که در موقع سخن گفتن یا عکس العمل نشون دادن لحن صدای ما هم فوق‌العاده اهمیت داره و میتونه موجب برداشت اشتباه و در نتیجه نقد از ما بشه. در پایان باید بگم که انتقاد ناپذیری مثل یک دیوار بلند میمونه که ما بین خودمون و دیگران و حتی خود واقعیمون ایجاد میکنیم. اگر بپذیریم که ما کامل نیستیم و هیچ کس هم کامل نیست، پذیرفته ایم که هنوز جا برای یادگیری داریم و اگر کسی چیزی رو به ما نقد کرد، نشانه بد بودن آن کس نیست. یعنی مبنا رو بر نیت خیر طرف مقابل بگذاریم. اون وقت گوش کردن به نقد نه تنها دردناک نخواهد بود، بلکه میتونه الهام بخش و سازنده هم باشه. چه درست بودن نقد قابل قبولمون باشه و چه نباشه. اما اگر انتقاد درست شنیده بشه، مثل یک نردبانه که ما رو به سوی آگاهی سوق میده. ممنون که تا اینجا به من گوش فرا دادید. امیدوارم که بتونیم آگاهانه بشنویم و آگاهانه بیاموزیم و آگاهانه هم رفتار کنیم. بپذیریم که برای یادگیری، به خصوص یادگیری از یکدیگر، هرگز نقطه پایانی وجود نداره. یادمون باشه که قدرت ذهن ما بی نهایت است. فقط باید بهش جهت و فرصت داد. اگه چیزی به نظرتون رسید، برای من میتونید در اینجا بنویسید. خیلی خوشحال میشم که راهنمایی بگیرم و از توصیه‌های شما استفاده کنم. بعد از زمزمه چند تا نیایش و آرزوی دلی روشن و ذهنی آرام، به شما بدرود خواهم گفت. پس با هم زمزمه میکنیم. من با آرامش به حرف دیگران گوش میدهم، حتی اگر انتقادی در آن باشد. هر انتقاد فرصتی است برای رشد و نه حمله به ارزش من. من از رفتارهای دیگران چیزهای تازه یاد میگیرم. انتقاد نشانه توجه دیگران نسبت به من می باشد. من با منطق و بدون قضاوت نظر دیگران رو می شنوم. من از اشتباهاتم نمی ترسم و آنها را پلی برای آگاهی می دانم. ذهن من باز و قلبم پذیرای یادگیری است. من کامل نیستم و این طبیعی است. من با درک و آگاهی حقیقت را دیده و در صورت لزوم با بینش و تعبیر آن را تغییر می دهم. انتقاد باعث می شود نسخه بهتری از خودم را بشناسم. با تشکر مجدد از توجه شما، تا برنامه بعدی همگی شما رو به یزدان پاک می سپارم. خدا یار و نگهدارتون.